توی این سوال از ما میخواد که اول دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو ترسیم بکنید و بعد معادله های نیرو و گشتاور رو برای این تیر به دست بیاریم. خب اول بایستی بیایم و عکس العمل تکیهگاه ها رو حساب کنیم، چون تیر از لحاظ هندسی و بارگذاری کاملا متقارن هست. پس عکس العمل تکیهگاه ها اینجا مقدارشون مشخص هست. این سمت بایستی P باشه، این سمت هم بایستی P باشه. خب برای اینکه دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو ترسیم بکنیم، خطوط رو من به این شکل میکشم زیر بارهایی که وجود داره یا نقاطی که ممکنه تغییراتی باشه. خب از ابتدا شروع میکنیم و دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو ترسیم میکنیم. خب ابتدا یک نیروی P داریم، پس به مقدار P میریم بالا روی نمودار از سمت چپ. این مقدار P هست. بعدش دیگه هیچ نیرویی نداریم تا نقطه B مقدار P داریم به سمت پایین، پس P میایم پایین به این شکل. بعد دیگه هیچ نیرویی نداریم تا نقطه C، بعد مجدد به مقدار P میایم پایین و بعد در انتها به مقدار P میریم بالا. خب این میشه دیاگرام نیروی برشی برای این تیر. برای دیاگرام گشتاور خمشی از سمت چپ شروع میکنم، از M شروع میکنم، چون نیروی برشی به صورت خط هست بین A تا B. دیاگرام گشتاور خمشی به شکل یک خط شیبدار خواهد بود. دقت کنید که مقدار گشتاور خمشی در هر نقطه از نمودار برابر با سطح زیر نمودار نیروی برشی، یعنی نقطه انتهای تو نقطه B مقدار M هست سطح زیر نمودار از ابتدای نمودار تا این نقطه، یعنی مقدار P ضرب در A سطح زیر نمودار. پس این نقطه مقدارش هست PA. خب بعد از اون دیگه سطحی نداریم، یعنی سطح زیر نمودار 0 هست. پس به صورت افقی حرکت میکنیم تا نقطه P و بعد یک سطح منفی داریم، پس حرکت میکنیم به سمت پایین و در انتها هم که 0 خواهد بود، چون در نقطه D هیچ گشتاوری نداریم. خب این قسمت الف که میگه دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو ترسیم کنیم. قسمت ب میگه که معادله های این دیاگرام رو، معادله های این مقدار نیرو رو برای هر قسمت مشخص بکنیم. خب برای قسمت آبی از روی نمودار میتونیم تشخیص بدیم. برای قسمت آبی مقدار نیرو، مقدار V برابر هست با P و مقدار M هم از رابطه P ضرب در X تبعیت میکنه. یعنی اگر از سمت چپ X رو در نظر بگیریم، در هر نقطه‌ای که گشتاور رو خواستیم فقط کافیه P رو در این فاصله X ضرب بکنیم، سطح زیر نمودار به دست میاد. این مال قسمت آبی. برای قسمت BC، مقدار نیروی برشی یعنی مقدار V 0 هست و مقدار M هم مقدار ثابت PA خواهد بود. P ضرب در A میشه این بعد در اصل یا کل سطح زیر نمودار P ضرب در A. و برای انتها قسمت CD، مقدار نیروی برشی برای قسمت C، برای قسمت CD فاصله C تا D مقدار نیروی برشی V برابر هست با منهای P و مقدار M هست P در L منهای X. به خاطر اینکه من این خط رو بایستی بیام و معادلش رو بنویسم، این خط در انتها بایستی 0 باشه، یعنی وقتی که X رو L قرار میدیم بایستی 0 باشه و وقتی که X رو L منهای A قرار میدم بایستی مقدارش بشود PA. پس معادله خطش به این شکل خواهد بود: مقدار M برابر با P در L منهای X.